وبه نستعين إنه خير ناصر و معين. خیلی زیاد مصدق اوقات شما نمشون، یک چند عرایض را خدمت شما عرض منم، زحمت شما تمام مستوام والخما مبارکباد عرض منم خدمت آقای استاد قاری زمان کسته که خداوند متعال یک دختری را در زنا عطا کرده، انشاءالله که از کنیزان حضرت زهرا سلام الله علیها قرار بگیره و عمر طولانی و بابرکت عنایت کنه انشاءالله. دمنی نظام خداوند متعال، دمنی نظام از کائنات که ما زندگی مونیم، ما یک فیزیکس داریم، یک متافیزیکس داریم، یک طبیعت است و یک ماورای طبیعت است و این دودنا حقیقت قدردگی خو مرتبط است. ماورای طبیعت برای طبیعت اثرگذار است. کارهایی که در من ماورای طبیعت صورت میگیره و یک حقیقت ماورای طبیعی داره، اونا برای طبیعت عالم همیشه اثرگذار است. ماورای طبیعی یعنی اون حقایقی که منش ماده وجود نداره، عاری از ماده است. تجربیاتی صورت گرفته در من دانشمندان که ثابت مونه ماورای طبیعت برای طبیعت همیشه اثرگذار است. مثلا امو آزمایش مشهور و معروف را که شما شنیده باشین که اول در ژاپن یک دانه دانشمند مایا برای ذرات آب کسته تحقیقات را انجام میده، مولکولز آب را زیر میکروسکوپ وقتی که نگاه مونه میبینه که او آبهایی که داخل شهر است و انسانها قد از آبها برخورد مونه، اونا مولکولش بسیار بدصورت است، بسیار قیافه ها و اشکال نامنظمی دارند. بعد مورا آبهایی که در کوهستان ها است و اونجاها در دسترس انسان ها نیست، وقتی که اونا را درباره‌اش تحقیق مونه میبینه که اونا مولکولش بسیار خوبصورت اشکال داره، مثل گل وری است، اشکال منظمی داره خلاصه. بعد امی تجربه را در ایران کسته یک دانه از دانشمندان ایرانی کسته در تبریز اونا تحقیق مونه. اونا چیکار مونه؟ میگره امو آبهایی که داخل شهر بود و بسیار مولکولش بدنم نشده، اونا را میگره. خب البته اینا را متوجه هستیم مو که بالاخره آب امو آبی که داخل شهرم بوده آب تمیزی بوده، آب آلوده نیست. از لحاظ ظاهری که توخ کنیم هیچ آلودگی ویروسی منش جراثیمی چیزی منش نبوده، خیلی تر و تمیز، اما بالاخره مو مولکول چی اشکالی بدصورت و نامنظم در اینا. به خاطر چیه؟ به خاطر امو اعمال و رفتار و فعالیت های منفی که در من شهر در توسط انسان ها انجام میگیره، اینا بر از او آبها اثرگذار شده، اثرش در بریزونه. مولکول از اونا بسیار بدنم نشده، آلوده چیز نامنظم اشکال اختیار کرده برید. این دانشمند ایرانی ما چیکار مونه؟ اونمو آبی که داخل شهر را میگیره که اول زیر میکروسکوپ مینه که تو اونک بسیار اشکال نامنظم و بدصورت داره، پورا شاو در پیش از او کسته قرآن را تلاوت مونه. یک شب پیش از او آو قرآن تلاوت مونه تا صبح. صبح دوباره مو آو را برده دمانی آزمایشگاه، وقتی که دوباره زیر میکروسکوپ توغونه میبینه که خوبصورت ترین اشکال را مولکول از او پیدا کرده، بسیار منظم اشکال پیدا کرده. اینا اثر میده برای از اینا. حالا شما نگاه کن امیرنگا یکی دیگر از علما یک تجربه دیگر کرده بود. مثلا اونا گفته بود که شما بگیرین یک دانه مالټه را، یک پرتقال را بگیرین از غول چی دو نصف کنین کسته، یک نصف منی یک دانه ظرف شیشه‌ای برین دروازه‌اش بند کن و نصف دیگه شر من یک ظرف شیشه‌ای دیگه و دروازه‌اش را بند کن. و زو بعد برای کاغذ بگیرین، برای یک دانه زونا حرف‌های منفی بنویسین، مثلا دروغ، غیبت، تهمت، نمیدونم بزدلی، نمیدونم خیانت، از این چیزا بنویسین. یک 4 دانه فوش هم مثلا زیرش بنویسین. بس برای زو بچسبندن. بس برای یک دانه دیگه حرفای مثبت بنویسین، صداقت، شجاعت، ایثار،
اینزی حرفا مثلا او رو باز برای دیگهش. بعد از گذشت 4-5 روز ما میبینیم که مگه امو ظرفی که داخل از یک نصف پرتقالی که برایش باز ما حرفای منفی نوشتیم، در حدود 4-5 روز مگه او رنگ از او پرتقال سیاه شده بود، سیاه میشه، در حالی که او دیگهش مگه بعد از 4-5 روز هنوز تازه بود. باز تر گذشت بعد از 20 روز اون دیگه‌شی که منش حرفای منفی نوشته بود دیگه کلا سیاه شد و دیگه خیلی از بین رفت تقریبا. اما این دیگه هنوز رنگ نارنجی خور حفظ کرده بود بعد از 20 روز. حالا نگاه کنی هر دویشی مال یک پرتقال است و نصف همزو یک پرتقاله، من دو دانه ظرف گذاشته شده و درهایشم بس بسته و در یک اتاق و در یک فضا گذاشته شده، اما یکی خراب میشه و دیگری خراب نمیشه. خب اینا چیه؟ اینا تمام آثاری ماوراء طبیعت و کارهای ماوراء طبیعی و غیر مادی و اعمالی از ماست که برای طبیعت عالم اثرگذار است. یا دمنه ایران در یک از شهرهایشی سازمان حوادث غیر مترقبه دمنه اینجاگام است که است دیزاستر منیجمنت که است گو اداره است که امی حادثه هایی که رخ میده ما را بررسی مونه، طوفان مای، سیل مای، زلزله مای، دیگه مای. اینا مگه در یک شهری در یک دهاتی رفتیم مگه در زمستان بود، مگه سرمای شدیدی آماده بود، مگه دو دانه باغ کنار هم قرار داشته، باغ سیب بود، اردویش هم مال سیب بود مگه. اما مگه در سرمای شدید مگه یک دانه زو باغ که کنار یک دیگه بود دیوار به دیوار، یک دانه باغ کاملا سوخته بود، یک دانهش هم کاملا سالم مانده بود. اینا مگه ما رفتی وقتی که تحقیقات انجام دادیم مگه فهمیدیم، بعداً متوجه شدیم که صاحبی از اون باغی که باغش کاملا سالم مانده زکات میداده بوده و اویش که خراب شده باغش رو اهل زکات نبوده، زکات خور پرداخت نمیکرده بود. حوادث طبیعیه. لذا امیرنگا دمنی مختلف جاها شما تو خیلی تجربه ها انجام گرفته. عرض می است که واقعا مردم متاسفانه اینمی حرفا را اگر یک دانه دانشمندی مثلا غیر اسلامی دمنی مردم از مبای بزنه گودن مثلا مسلمان نباشه و حرفا را بای بزنه خیلی خلاصه حزمونیم و خلاصه خیلی د وجد مایم که چی حرفای علمی و تحقیقاتی و فلانی چی آثار و اینا. اما می حرفا را اگر از روایت ائمه علیهم السلام صحبت کردیم میگن این حرفا مالی 1400 سال قبل است و اینا حرفای قدیمی و فلان، شما هنوز گیری امزی روایات هستیم و فلان از این حرفا، در حالی که اینا امروز از لحاظ علمی ثابت شده. ای که ائمه اطهار علیهم السلام منی روایات از مو خیلی تاکید شده که خانه های خورا قد تلاوت قرآن منور کنین، نوروا بیوتکم بتلاوت القرآن. رسول خدا صلوات الله علیه فرمود اینها اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. یک حقایقی است که واقعا ما باید برایشان اعتقاد داشته باشیم، اینا از خود آثار داره، اثر داره. اینها حدیث کساره وقتی که بزرگان از ما خیلی تاکید مونه، یک از علتهایش امی است که این تلاوت ها و این کلام نورانی اینها باعث نزول برکت های خداوند متعال در زندگی های از موش. پیغمبر خدا فرمود خانه های خور قد تلاوت قرآن نورانی کنین، امو کارایی را که یهود و نصارا انجام میده شما اونا را او کارا را شما انجام ندین. اونا چی کار کرد یهود و نصارا؟ مگه اونها کسته فرمود در روایت است مگه صلوا فی الکنائس و اطلعوا بیوتهم، مگه نمازهای خور عبادات خور تمام در منی عبادتگاه های خور انجام میداد، خانه های خور تعطیل کرد. منی خانه‌ایش هیچ چیز نیست، نه عبادت، نه نماز، نه ایگو مناجات، هیچ چی وجود. تمام کارهای عبادی خور در کجا انجام میدن؟ در مساجد و در عبادتگاه های خودم خان. رسول خدا فرمود شما این کارا نکنید، نماز جماعت خور، نماز یومی خور برین در منی مسجد بخوانید، اونجا برین بخوانید. حالا مجلسی سخنرانی چیزی هم در مسجد موشه برین گوش کنید. اما دیگه یک نمازهای مستحبی خور مخصوصا تلاوت قرآن در منی خانه انجام بدین. اینها علماء اخلاق همیشه تذکر میدن که بیشتر کوشش کن مستحبات خورد دمنه انظار و در روی بری مردم طولانی نکن. اینا یک وقتی دمنه انسان ریا ایجاد مونه، اینا یک وقتی دمنه انسان بعضی صفات پست و رذیله اخلاقی ایجاد مونه. اینا رو برین دمنه خانه در خلوت های خود انجام بدین، قرآن تلاوت کنین، خانه های خود نورانی کنین قد تلاوت قرآن، مجلس اهل بیت بگیرین. واقعا امام سلام الله علیه امام معصوم فرمود وقتی که در خانهش مجلس ذکر روزه ابو عبدالله حسین گرفته بود، ابو هارون مکفوف روزه خواند
گفت ای ابو هارون وقتی که مجلس ختم شد گفت تو وقتی که روزه میخواندی یک فوج از ملائکه نازل میشد یک فوج دیگه واپس بال میرفت. اینا را درو امام صادق علیه السلام درو گفته است، حقایق است. اینا نازل میشه، ملائکه نازل میشه و ملائکه جایی که نازل شونه به برکت و به رحمت خدا نازل نمیشونه. یک دنه خانه د قم بود 100 سال بود دمنش مجلس و روزه گرفته میشد. او خانه دیگه بعداً مصاحبه شوره وقف کرده بود برای امضی کار. علامه طباطبایی وری شخصیت ها مرف دمنی از خانه دیوارهایش زیارت میکرد. بلا وجه نیه. 100 سال مگه دمنی از خانه ذکر روزه خوانده شده اینجا. مرف در و دیوارش را زیارت میگفت اینجا متبرک شده این خانه. واقعا نمیترسته. لہذا ما کوشش کنیم بسیار سنت خوبی است واقعا که یک اولاد در دنیا باید و ما چنین محفل بگیریم که ذکر قرآن که است هم خانه را منور کنیم و هم وجود از او نورسیده را خلاصه متبرک شد ان شاء الله. یک صلوات بخوانیم بر محمد و آله. بعضی وقت زیارت خانه خدا نمیدونم مسجد و مثلا زیارت ائمه شرک هم درباره نمیشه کما بری صحبت کنیم که کما باشه. بله خب این خو جوابشی بسیار واضح و ساده است که اول خو ما باید شرک را تعریف کنیم. از مردم خودمون فرق بزنیم. بله خب امور عرضمونم خدمت شما اینا رو باید شرک را اول تعریف کنیم برای اونا که شرک یعنی چی؟ شرک یعنی که ما یک موجود دیگر را بیرون در عرض خداوند متعال قرار بدیم. درست شد یعنی خدای متعال هم سر جای خود یکی دیگه هم باید در عرض خدا قرار بگیره، در مقابل خدا قرار بگیره. مثلا اگر ما بایم از آقا امیرالمومنین علی علیه السلام در قدزی عقیده کمک بخوایم که علی علیه السلام مستقلا بدون کمک خدا، بدون در نظر گرفتن خدا، خود آقا امیرالمومنین مستقلا مرا کمک منه. خب شرک واضح و شرک جلی است خلاصه، در حالی که هیچ شیعی از آقا امیرالمومنین قدزی عقیده کمک نمیخواد. ما از آقا امیرالمومنین از این خاطر کمک میخواهیم چون آقا امیرالمومنین ولی خدا است. آقا امیرالمومنین به اذن خدا اگر یه چیز میده به اذن خدایه. خود آقا امیرالمومنین هم هیچ چی نداره، اگر از خدا جدا شونه آقا امیرالمومنین هیچ چی نیست. درست شد یعنی مثل که او بچه ریزه آمد خدمت رسول خدا صلوات الله علیه نشست، پیغمبر خدا فرمود مرا زیاد خوش داری یا بابی خوره؟ گفت شما رو زیاد خوش دارم. گفت مرا زیاد خوش داری یا مادر خوره؟ گفت شما رو زیاد خوش دارم یا رسول الله. گفت مرا زیاد خوش داری یا خود خوره؟ گفت ما جان ما فدای شما شد. گفت خب مرا زیاد خوش داری یا خدا را؟ موقع بچه 13-14 ساله بود از جای خود بلند شد گفت یا رسول الله ما شما را از خاطر خدا خوش دارم. اگر شما قد خدا ربطی نداشته باشین برای ما هیچ ارزشی ندارین. پس ما هم اگر مورد زیارت ائمه علیهم السلام و از اونا چیزی طلب مونی اونا را واسطه قرار میدی که شما چون ولی خدا هستین و از جانب خدا یک ولایت شما را ملاو شده و به اذن خدا یک کارای را انجام بدین، قدمزو ولایتی که خدا شما را داده باید حاجت از مر پورا کنه. درست شد یعنی و الا خدای نکرده اگر کسی باید قدزی اعتقاد که امام علی مستقلا خود چه همه کاری کنه، خود شرک جلی و واضح است که کس ایرنگ عقیده نداره. این از واضحات است. ان شاء الله خداوند متعال تمام از ما توفیق بده که بتونیم خانه های خود قد ذکر قرآن و قد ذکر ائمه علیهم السلام نورانی و متبرک کنیم ان شاء الله. پروردگار عالم تمام کسانی که به اولاد است اونا را اولاد سالم و صالح عنایت کنه و ان شاء الله خداوند متعال قدم نو رسیده را برای استاد قاری زمان که است مبارک و میمون قرار بده ان شاء الله و یک عمر طولانی و بابرکت عنایت کنه. یک صلوات بخوانید بر محمد و آل محمد.